یادتونه دوران کرونا یه عده میترسیدن واکسن بزنن چون فکر میکردن که اگر واکسن بزنن حکومت‌ها از طریق میکروچیپی که توی واکسن کار گذاشتن میخوان مغز ما رو کنترل کنن. حالا فرض کن همچین تئوری صرفاً یک توهم توطئه نباشه و علم انقدر پیشرفت کنه که همچین کاری رو واقعاً بشه انجام داد. مثلا فرض کنین که ایلان ماسک پس فردا بیاد و بگه من این تراشه رو میخوام بکارم توی مغزت تا زندگی کاریت از زندگی شخصیت مجزا بشه و اینجوری راندمان کاریت میره بالا و زندگی شخصیت هم به خاطر کار به هم نمیریزه. شما جرئت میکنین همچین تکنولوژی رو روی خودتون امتحان بکنین؟ به نظر شما این یک پیشرفت علمی خیلی خفنه یا یک کابوس علمی تخیلیه؟ اتفاقاً در حال حاضر یک سریال با این موضوع ساخته شده و در حال پخشه. سریالی که امروز میخوام 0 تا 100 رو براتون تحلیل و بررسی کنم. سیورنس یا جداسازی شده. پس تا پایان ویدیو با من همراه باش چون میخوام یه جوری کامل این سریال رو برات تحلیل کنم و حتی یه کتابم بهت معرفی کنم که هیچکی اینجوری برات تحلیل نکرده. راستی یه خبر خوبم براتون دارم. اگر این سریال فصل 2 رو هنوز ندیدین و نگران اسپویل هستین فقط کافیه که به دیسکریپشن یه نگاهی بندازین. من جاهای مختلف ویدیو رو براتون تفکیک کردم و نوشتم که از ثانیه چندم تا ثانیه چندم دارم در مورد چه موضوعی حرف میزنم. اگر فصل 2 رو هنوز ندیدین فقط کافیه که اون تیکه‌ای که دارم در مورد فصل 2 صحبت میکنم اون تیکه رو نبینین، قبل و بعدش رو میتونین گوش بدین و براتونم فصل 2 اینجوری اسپویل نمیشه. با من همراه باشید. سلام، من سایه هستم. اینجا چنل با من مطالعه کنه، چنلی که در اون کتاب معرفی و نقد و بررسی میکنم. اگر به چنین موضوعاتی علاقه‌مند هستین چنل رو سابسکرایب و اون زنگوله رو فعال کن تا از ویدیوهای پیش روی چنلم مطلع بشی. سریال سیورنس یا جداسازی شده یک سریال درام علمی تخیلی روانشناختیه در مورد چند تا کارمنده که برای یک شرکت مرموزی به اسم لومن اینداستری دارن کار میکنن. شرکتی که تا این لحظه نمیدونیم دقیقاً محصول خروجیش چیه. این کارمندها توی یک بخشی دارن کار میکنن که بهشون میگن بخش سیورنس یا جداسازی شده. داخل مغزشون یه تراشه، یک میکروچیپ کار گذاشتن که این میکروچیپ باعث میشه که حافظه این افراد به 2 بخش تقسیم بشه. یک بخشش مربوط به محیط کاره، یک بخشش مربوط به محیط بیرون از کاره. به اون شخصیتی که داخل شرکت کار میکنه بهش میگن اینی و اون شخصیتی که بیرون داره زندگی میکنه به اون میگن اوتی. این 2 تا شخصیت هیچ ربطی به هم ندارن. انگار که اون فرد 2 تا آدم کاملا مجزا و بی ربط باشن. حالا که من یک معرفی مختصر از این سریال براتون گفتم، یه سوال فلسفی و مهم باید براتون پیش بیاد و اون سوال اینه که آیا تکنولوژی رهایی بخشه یا داره به سمت یه جور بردهداری مدرن میره؟ اگر نظر منو بخواین سیورنس شاهکاره. یعنی طی سالهای گذشته من فیلم و سریال هایی رو دیدم که نظام سرمایه‌داری رو نقد کنه ولی هیچ کدوم به اندازه سیورنس حداقل تا این لحظه انقدر دقیق و انقدر خوب این کار رو انجام نداده. این سریال داره حادترین شکل ممکنه از خود بیگانگی رو نشون میده. حادترین شکل یک سیستم توتالیتر رو داره نشون میده و دنیایی که به کمک تکنولوژی بدن، ذهن و زندگی شما 100% از بیرون قابل کنترله و چقدر ترسناک اگر اون ریموت کنترل دست یک دولت باشه. شرکت لومن استعاره‌ای هست از یک دولت توتالیتر و در ادامه ویدیو تمام این کلمات قلمبه سلمبه‌ای که الان اینجا براتون گفتم رو بیشتر بازش میکنم. اول از همه میخوام یک تحلیلی روی شخصیت‌های داستان داشته باشیم. گفتم که این سریال صرفاً یک سریال علمی تخیلی نیست، بلکه یک چشماندازی هست به زندگی که الان داریم و آینده‌ای که داریم به سمتش میریم. یک سیستم سرکوبگر طبقاتی وجود داره که قطعاً هر کدوم از این شخصیت‌ها یه نماد و جایگاهی دارن توی این سیستم سرکوب. میخوام این شخصیت‌ها رو اول با هم بررسی کنیم که کیا هستن. شخصیت اول مارک اس هستش، یک کارگری که مثل خیلی از ماست. کسی که سعی میکنه دردای زندگیشو با کار کردن فراموش کنه.
اون بیرون یه مرد عزاداره که زنشو از دست داده، ولی داخل شرکت چون دیگه یادش نیست که اون بیرون چه کسیه، این فقدان ازش گرفته میشه و صرفاً شده یک کارمند مطیع. دیگه اون مهره وفادار سرپرست بخش نیست، تبدیل میشه به کسی که علیه اون سیستم قیام میکنه. این تغییر و تحولی که توی شخصیت مارک به وجود میاد همون چیزیه که توی متون مارکسیستی بهش گفته میشه آگاهی طبقاتی. شخصیت بعدی هیلی آر. هیلی از همون لحظه، یعنی همون اول قسمت 1 فصل 1 شروع میکنه با سیستم مخالفت کردن. برخلاف بقیه کارمنداست، خیلی لجبازه، نمیخواد توی لومن باشه، هر کاری میکنه، حتی یک اقدام به خودکشی ناموفق هم داره برای اینکه دیگه بیشتر از این توی لومن مجبور نباشه کار کنه. اما داستان توی قسمت آخر فصل 1 جایی جالب میشه که هیلی وقتی که جاش عوض میشه و توی محیط بیرون چشم باز میکنه، میبینه که زارت دختر کله کنده شرکته. پشماش میریزه و این دیالوگ درخشان رو داره که میگه Helena Egan. My name is Helly R. I'm an innie. And everything they told you about severance is a lie. Listen, we're not happy. We're miserable. They torture us down there. We're prisoners. به زبون دیگه اگر بخوام بگم، کسی که خودش از سران هستش حالا توی یه موقعیت قرار گرفته که در جایگاه فرودست باشه، در جایگاه یک کارگر یا یک کارمند توی اون شرکت باشه. نماد کسایی که از داخل یک سیستمی به اون سیستم اعتراض میکنن. اما توی فصل 2 میبینیم که هلنا رو جای هیلی تا یه مدت غالب میکنن به همکارا تا بتونن بفهمن دقیقاً بین کارمندا چی میگذره و چرا اینا شورش کردن. این دقیقاً داره چیه به ما نشون میده؟ چیزی که توی جنبش‌های اجتماعی جاهای مختلف دنیا میتونیم نمونهش رو ببینیم. زمانی که طبقه حاکم یک اصلاح طلبی تولید میکنه، یک عنصر نفوذی تولید میکنه که از درون خودش بتونه جلوی اون انقلاب واقعی بگیره. چیزی که ما تو زبان فارسی خیلی رایجه که بهش میگیم سوپاپ اطمینان. و چیزی که دارم میگم جهانیه، صرفا مال ایران نیست. شما در هر جای جهان میتوانید مصادیقی برایش بیابید. هر شخص یا گروهی در داخل ایران دارای ویژگی‌های مشابه بود، این شباهت کاملا تصادفی میباشد. بریم سر وقت کاراکتر بعدی. شخصیت بعدی کسیه که خیلی دوستش دارم، اروینگ. اروینگ مثل خیلی از کارگرا و کارمندا به اون سیستمی که داره براش کار میکنه ایمان داره. بسیار پایبند به اصول و قوانینه، خیلی از شرکت دفاع میکنه، یه جورایی حتی بقیه رو سرزنش میکنه که چرا طبق قوانین رفتار نمیکنن، قوانین رو از حفظه. اما کم کم که میره جلو میبینه که تمام این قوانین دروغ و چرت و پرتی بیشتر نبوده. وقتی که اروینگ عاشق برت میشه، فقط کیوت ترین و گوگولی ترین کاپل اون شرکت به وجود نمیاد، بلکه این عشق باعث میشه که شیرینی میوه ممنوعه رو بچشه. میوه ممنوعه یعنی نافرمانی. به واسطه اون عشق میفهمه که شرکت حتی زندگی شخصی اونم داره کنترل میکنه. اروینگ میتونه نماینده خیلی از کسایی باشه که اولای کار به اون ایدئولوژی باور دارن، ولی در نهایت ایمانشون از دست میدن و میفهمن که خودشون هم توی اون سیستم قربانی هن و شروع میکنن به فاصله گرفتن. تازه اون موقع است که میفهمن چی تو پاچشون رفته. برعکس شخصیت اروینگ ما خانم کوبل رو داریم. هارمونی کوبل یک مدیر بسیار سختگیره، همون مدیر میان رده‌ایه که چون جزء فرودستان و کارگرها و کارمندای معمولی نیست، چون خودش رو از اون رده بالاها میدونه، فکر میکنه که جاش امنه و در واقع نمیفهمه که براش نماینده گروهیه که برای بقای خودشون مجبورن که به اون سیستم وفادار باشن، مثل پلیس، مثل مدیر منابع انسانی یا سیاستمدارایی که ما فکر میکنیم بی‌طرفن ولی در واقع دارن به اون سیستم خدمت میکنن، به رده بالایی‌ها دارن خدمت میکنن. خودشون برده سیستمن اما گردن نمیگیرن که بردن، اصلا نمیپذیرن این مسئله رو. سرکوب رو هی دارن باز تولید میکنن. شخصیت آخری که میخوام در موردش صحبت کنم دیلن. اوه خدا خیلی گوگولی، عاشقشم. دیلن
اون اولای کار یه کارمند سخت کوشه که فقط دلش به تشویق‌ها و جایزه‌های کوچیک خوشه. اما وقتی که تصادفاً میفهمه که توی زندگی بیرون از شرکت یک پدره و چند تا بچه داره، تمام تصوراتش از خودش نابود میشه و دیگه میفهمه که نمیتونم دیگه اونجوری که تا الان کار کردم از الان به بعدم همینجوری کار بکنم. شخصیت دیلن میتونه نماد خیلی از افرادی باشه که فکر میکنن سیستم عادلانه است، حتی فکر نکنن که زندگیشون ازشون دزدیده شده باشه. داستان میلیون ها کارگر و کارمندیه که فقط بعد از اینکه یک شوک بزرگ بهشون وارد میشه، مثلا اخراج میشن، مریض میشن یا یه عزیزی رو از دست میدن، فقط اونجاست که متوجه میشن که تمام عمرشون رو داشتن بابت هیچی صرف خدمت به اون سیستم میکردن. حالا که تا اینجای کار ما شخصیت ها رو شناختیم، میریم یه نگاهی هم به قسمت های جدیدی که از فصل 2 اومده بندازیم تا با توجه به اون توضیحات فصل 2 شروع کنیم و کل سریال رو با همدیگه تحلیل کنیم. یه لحظه صبر کن. اگه تا اینجای محتوا با من همراهی کردی و از سبک کارم یا از صحبتایی که دارم میکنم خوشت اومده، ممنون میشم که با لایک، کامنت و سابسکرایب از محتوا حمایت کنی. وقتی که کامنتی برام میذارین یا ویدیو رو لایک میکنین، باعث میشه که یوتیوب محتوای من رو مفید ارزیابی کنه و به افراد بیشتری این محتوا رو پیشنهاد بده. پس اگر تا اینجای کار خوشتون اومده از کارم، ممنون میشم که ازم حمایت کنین. این چند دقیقه پیش رو خطر اسپویل فصل 2 رو داره که اینجا براتون می نویسم، توی کپشن هم براتون می نویسم که این چند دقیقه رو اگر حساس هستین به اسپویل نبینین. فصل 2 اینجوری شروع میشه که مارک به شرکت برمیگرده و متوجه میشه که تیمش تغییر کرده. حالا دیگه از خانم کوبل خبری نیست و میلچک مسئول اون طبقه است. میلچک براش تعریف میکنه که 5 ماه از اون شورش گذشته و مارک و همتیمیهاش شدن سمبل و نماد اصلاحات توی شرکت لومن. ولی مارک این ادعا رو نمیپذیره و میگه تا وقتی که دوست و همکارای سابقم برنگردن من یک کلمه حرفای شما به خرجم نمیره. واقعیت امر اینه که میلچک بعد از اون ماجرا اروینگ و دیلن رو اخراج کرده بود، ولی برای اینکه مارک رو متقاعد کنه همچنان براشون کار بکنه، ناچارن اون 2 نفر دیگه رو برمیگردونه. هیلی این دفعه دیگه هیلی نیست، در حقیقت هلناست، اوتی اون خانوم که به عنوان عنصر نفوذی وارد این جمع میشه تا ببینه دقیقاً چه اتفاقی توی شرکت میفته و این افراد چه قصد و نیتی دارن که اون شورش رو انداختن. ولی مارک که این موضوع رو نمیدونسته، توی قسمت 3 با هیلی که در واقع هلناست میرن دپارتمان‌های اطراف رو سر میزنن، یه جایی پیدا میکنن که داشتن بز پرورش میدادن، در به در دارن دنبال خانم کیسی میشن و این ور و اون ور پوستراشو میذارن. همزمان اون کاراکتر به شدت رو مخ دوست نداشتنی ناتالی میره و با برادر خانوم مارک دیدار داره، همون که اون کتاب مانیفست رهایی بخش فصل 1 رو نوشته بود. از اون میخوان که اون کتاب مانیفست شرکت به ورژن اینی پسند، به ورژن مناسب برای اون شرکت این کتاب رو بازنویسی کنه، چون شرکت متوجه شده بود که مارک و همتیمیهاش قلم این نویسنده رو خیلی باش بهتر میتونن ارتباط برقرار کنن. پس واسه پروپاگاندای خودشون و برای سفت شدن جای پاشون به همچین قلمی احتیاج داشتن که حرفای اونا رو با قلم خودش بازنویسی کنه. طبعا خانم کوبل هم این وسط تکلیفش خیلی مشخص نیست، یعنی از اون طرف شاکیه که چرا این شرکت اونقدر که باید به من بها نمیدن، از اون طرف شرکت به طور کامل دست سر این خانم ور نمیداره، میخواد جذبش کنه ولی خیلی هم طردش نمیکنن. بیشتر من این حسو دارم که با سیاست دوستتو نزدیک نگهدار، دشمنتو نزدیکتر نگهدار، با این سیاست با این خانم دارن برخورد میکنن. قسمت 4 هم که کلن اصلا یه چیز عجیب غریب و بسیار متفاوتی بود. افراد یهو بیدار میشن و میبینن که اصلا داخل شرکت نیستن، وسط طبیعتن. شخصیت های اینی اصلا تا حالا آسمون رو ندیدن، هیچ درک و فهم و شناختی از فضای بیرون محیط کار خب نداشتن دیگه. و یهو میبینن که دور و برشون پر از برف، یک جنگل یخزده است. بهشون میگن که اینجا یک اردویی برگزار شده، باید برن نشونه ها رو پیدا کنن بر اساس اون کتاب عجیب غریبی که مال بنیانگذار شرکته. هلنا برای اینکه بیشتر وانمود کنه هیلیه، با مارک یه حرکتایی میزنن و
اروینگ اگرچه که شک داشت ولی توی این اردو دیگه 100% مطمئن میشه که نه تنها هیلی نیست، بلکه میفهمه شخصیت آوتیش، هر کسی که هست، یک ایگنه. ایگن خانواده کله گنده‌ای که دارن شرکت لومن رو اداره میکنن و حدس میزنه که یکی از نوه نتیجه ها و فرزندان این خانواده باشه که حدسش هم کاملا درسته. بالاخره با یک تهدید خیلی مرگباری کاری میکنه که هیلی رو به جمع برگردونن، ولی خب این کار به قیمت اخراج کامل اروینگ تموم میشه. همزمان با این اتفاقات نسخه اوتی مارک از قسمت دوم تا الان داره دنبال یک راهی میگرده که بالاخره دوتا شخصیتش، اینی و اوتی، با هم ارتباط برقرار کنن تا ازش بپرسه که دقیقاً کی زنده است. قسمت 5 دقیقاً جایی تمام میشه که شخصیت اوتی مارک میشه اینیش و یادش میاد که خانم کیسی رو دیده و اونجاست که میفهمه خانم کیسی همون جمای خدا بیامرزه که منطقاً باید 7 کفن میپوسوند ولی جما زنده است. چجوری ممکنه؟ نمیدونیم و توی قسمت‌های آینده این موضوع روشن میشه. پس آنچه که تا الان از فصل 2 متوجه شدیم که اولا داریم جنبه‌های جدید و افشاگرانه‌ای رو از این سریال میبینیم. از اون طرف خب این قضیه خیلی مشکوکه که جما خانم کیسی دقیقاً چیکار است توی اون شرکت؟ چرا کسی که باید پوسیده باشه در قبر خیش زنده و سر و مرو گنده زنده است؟ یعنی مثلا عجیب غریب این داستان. 5 قسمت از فصل 2 اومده که من خیلی مختصر مفید این 5 قسمت رو براتون لو دادم. حالا بر اساس این 5 قسمت ما باید متوجه باشیم که در قسمت‌های آینده قراره با چی روبرو بشیم. یکی این که داریم میبینیم انگار سیورنس رو فقط برای کارمندهای یک شرکت به کار نمیبرن، مثل اینکه قضیه داره به بیرون هم نشأت پیدا میکنه. ما تو فصل 1 دیده بودیم که یک مردی که خودش سناتوره و همین جوریش هم آلردی 2 بچه داره، به واسطه همین تفکیک سازی زنش رو میتونه متقاعد کنه که یه شکم دیگه براش بزاد. و توی فصل 2 ما خانم هوانگ رو داریم که عملاً یه دختر بچه است، در صورتی که اصلا منطقی و اخلاقی نیست که این کار رو شما برای یک بچه انجام بدید. با توجه به اینها و اطلاعاتی که از فصل 2 دیدیم، این شرکت بسیار مرموزتر و مشکوکتر از چیزی که توی فصل 1 به نظر می اومد. همزمان ما یک انقلاب خیلی نرم زیرپوستی هم توی خود شرکت داریم میبینیم که اتفاق میفته که باید ببینیم چقدر این حرکت ها میتونه موفق باشه، چون تا اینجای کار در بیشتر موارد اون سرکرده های شرکت چند قدم جلوتر بودن و ببینیم که افراد موفق میشن که یک انقلابی توی این شرکت به وجود بیارن یا نه. خب رسیدیم به بخش تحلیل خود سریال. اول بیایم ببینیم که ما دقیقاً چی از شرکت لومن میدونیم. تا اینجای کار متوجه شدیم که شرکت لومن یک شرکتیه که اصلا خروجیش مبهمه، ما نمیدونیم دقیقاً چی داره تولید میکنه. یک شرکتیه که بسیار مبهم و چند لایه است. متوجه میشیم که این شرکت به قدرت وصله، مثل اون آقای سناتوری که دیدیم. تلاش دارن که یه سری قوانین رو توی سنا به تصویب برسونن که به واسطه اون قوانین دیگه اون عمل سیورنس فقط محدود به 4 دیواری شرکت نباشه. متوجه میشیم که این شرکت در حوزه تکنولوژی داره فعالیت میکنه. متوجه میشیم که این شرکت یک شرکت توتالیتره، یعنی تمام ابعاد زندگی، جسم و روان کارمندها رو هم در محیط کار و هم بیرون محیط کار داره کنترل میکنه و از همه اینا ترسناکتر به نظر میاد که این شرکت دستی در بیوتکنولوژی داشته باشه. این که میبینیم دارن بز پرورش میدن، همونطور که توی اوپنینگ فصل 2 هم داریم میبینیم اینکه سر بنیانگذار رو گذاشتن روی یک نوزاد که داره 4 دست و پا راه میره. پرورش بز رو هم که داریم میبینیم انجام میدن. خانم کیسی در واقع همون جمای خدا بیامرزه که از تو قبر درش آوردن و زندش کردن. تمام این عناصر رو اگر بذاریم کنار هم میبینیم که این شرکت داره روی یه سری تکنولوژی های بیوتکنولوژی کار میکنه که نمیدونم حالا میخوان مرده رو زنده کنن یا آدم ها رو جاودانه کنن یا چی، ولی هر چیزی که هست به نظر چیز ترسناکی میاد. یک نکته بسیار مهم برای تحلیل این سریال اینه که نباید لومن رو یک شرکت بفهمیم. این دقیقاً همون ویژگی‌های نظام سرمایه‌داری مدرنه، این که سرمایه و پول
چسبیده به قدرت و دقیقاً همون کارایی انجام میده که یه دولت میتونه انجام بده. یعنی چی کار میکنه؟ سرکوب میکنه، کنترل میکنه، نظارت میکنه، حتی مذهب و ایدئولوژی میسازه. الان این شرکت رسما با دولت چه فرقی میکنه؟ ما نباید لومن رو یک محل کار بفهمیمش. لومن یک دولته. شرکت‌های بزرگ الان دقیقاً دارن همین کارو میکنن، کاری که آرزوی هر دولتیه. لومن دقیقاً همون آینده‌ایه که منتقدان نظام سرمایه‌داری دارن نسبت بهش هشدار میدن. آینده‌ای که کارفرمای تو نه فقط توی ساعت کاری تو رو کنترل کنه، بلکه ذهن و بدن و خاطرات تو هم بتونه کنترل بکنه. این موضوع دقیقاً بردهداری مدرنه. به جای اینکه به اون برده قل و زنجیر بسته باشن، رفتارهای اون انسان، اون برده داره با الگوریتم و سوشال مدیا و اخبار و رسانه و اینا داره کنترل میشه. این ایدئال هر حکومت و دولتیه. یکی از سهمی‌ترین اتفاقایی که توی این سریال داره رخ میده فرقه سازیه. یعنی ما تمام ویژگی‌های یک فرقه یا کالت رو توی این شرکت داریم میبینیم. هم توی فصل 1 هم به شکل خیلی شدیدتر توی فصل 2 داریم میبینیم که کیر، اون بنیانگذار شرکت، اصلا دیگه حتی پیغمبر هم نیست، در مقام خداست. هر نوشته منتسب به اون رو، حتی مزخرف‌ترین متن ممکن هم که باشه، باید با خوندن اون متن هیپنوتیزم بشی، آه خدای من، اشک بریزی، تعظیم کنی. مناسک و اتفاقاتی که توی این شرکت داره میفته تمام ویژگی‌های مناسک مذهبی و فرقه سازی رو داره. همونطور که تا الان بهش اشاره کردم، این سریال داره در مورد بردهداری مدرن به ما هشدار میده. این بردهداری مدرن تحت عنوان یه شغل خوب داشتن داره اتفاق میفته. اما چطوری؟ میریم پس سر وقت یکی از مهمترین بخش‌های تحلیلی این فیلم، یعنی مفهوم از خود بیگانگی. سریال سیورنس خیلی پیوند میخوره با اون چیزی که کارل مارکس اسمشو میذاره از خود بیگانگی. کارل مارکس میگه که سرمایه‌داری انسان رو از 4 چیز بیگانه میکنه: از خودش، از کارش، از دیگران و از جامعه. حالا سریال سیورنس دقیقاً همین ایده رو گرفته و اون رو به شکل یک کابوس تمام عیار داره به ما نشون میده. اولین مورد بیگانگی از خود. خب ما داریم میبینیم که یک تراشه‌ای توی مغز افراد کار گذاشتن که فرد هویتش 2 شقه میشه، حافظش 2 شقه میشه. این دیگه شدیدترین حالت اینه که تو خودت از خودت بیگانه بشی. این دقیقا همون چیزی نیست که توی زندگی عادی داره اتفاق میفته. این همون جمله معروفی نیست که توی محل کارتون کارفرمای گرامی میاد و میگه ما همه مثل خانواده هستیم. این از اون جملاتیه که اگه جای دیدین باید سریعا فرار بکنین، چون به معنی اینه که قراره که حسابی طرف بکنه تو پاچتون. چون از دید همچین افرادی خانواده یعنی جایی که مادر برای ما 1001 خرحمالی انجام بده و ما از اون خرحمالی ها امتیاز ببریم، نفع ببریم و صرفا تشکر کنیم ازت و مرسی که توی شرکت خودتو پاره میکنی برای ما و توقع اضافه حقوق یا امتیازات بیشتر یا سهم بیشتر نداری. این از اون جملات خطرناکیه که ما میشنویم. نه این تیکه کامل است. این همون اتفاقی نیست که توی دنیا و زندگی عادی داره رخ میده. مثلا آزمون استخدامی قبول شدی، مخصوصا برای آموزش پرورش، یهو میری تتوهاتو پاک میکنی، یا میخوای بری سر کار مقنعه چادر سرت میکنی، یقه رو میبندی، ولی بیرون که میای اصلا یه آدم دیگه ای هستی. این همون چیزی نیست که داریم توی زندگی روزمره و عادیمون میبینیم. مورد دوم، بیگانگی از کار. ما توی این شرکت داریم میبینیم که حتی خود کارمنداش هم نمیدونن دارن اونجا چه غلطی میکنن. یکی داره پوشه جا به جا میکنه، اون یکی داره عدد جا به جا میکنه، هیچ کس نمیدونه. حتی تو فصل 1 هم طرف یه جا برای سوال میشه که نکنه کاری که ما داریم اینجا انجام میدیم یه وقت جنایت جنگی چیزی باشه. طرف داره جایی کار میکنه، این همه داره وقتشو میذاره، ولی هیچ اطلاعی از کاری که داره انجام میده نداره، هیچ سهمی از فرایند کاری که داره انجام میده نداره. داریم اینجا کار میکنیم ولی هیچ کنترل و تأثیر توی محیط کاری نداریم. این براتون آشنا نیست؟ شماره 3، بیگانگی از دیگران. توی فصل 1 و حتی بخشی از فصل 2 این موضوع رو دیدیم. اینکه تو هر بخشی از اون شرکت
کارمندها یه سری افسانه ها شنیدن که مثلا فلان بخش خیلی وحشی‌ان، فلان بخش آدم خورن، فلان بخش آدمای بدی هستن، کسی رو از بیرون به خودتون راه ندین. این براتون ویژگیش آشنا نیست؟ ما دقیقاً داریم میبینیم این بیگانگی از دیگران چطوری داره توی شرکت کار میکنه. تفرقه بنداز، حکومت کن. چرا؟ چون توی اینجور محیط‌های کاری خب کارفرما نمیخواهد که کارگران و کارمندان به هم نزدیک شوند، با هم اطلاعات رد و بدل کنند، با هم آشنا بشن. چون یک، اگر از همدیگه بترسن و تفکیک بینشون باشه، کنترل هر بخش راحت تره. و دو، اگر اینا با هم دوست بشن و روابط خوبی بینشون برقرار بشه، میتونن علیه شرکت اتحاد کنن و صنفی درست کنن و این بده. شرکت نمیخواد بذاره که دست شما یک کارگر و کارمند باز باشه، میخواد بین شما تفرقه بندازه، بین شما رقابت بندازه. این ویژگی ها براتون آشنا نیست؟ توی محیط کاریتون از این سمبازی ها ندیدین؟ اگه ندیدین که خوش به حالتون، ولی احتمال میده شاید شما صاحب اون کسب و کار باشید که همچین چیزی رو ندیدین. شماره 4، بیگانگی از فرایند کار. خب ما دیدیم که اینجا کارمندها آدم نیستن. حتی توی قسمت 5 فصل 2 هم دیدیم که عملاً داره میگه تو چرا اینجوری باشون برخورد میکنی که حس کنن آدمن. افراد در این شرکت آدم نیستن، صرفاً یه مش پیچ مهره انبرده است، یه مش ابزارن و خودشون هم نمیدونن دارن چی کار میکنن، هیچ کنترل و تأثیری هم روی محیط کاریشون ندارن. این دقیقاً ویژگی های بیگانه شدن نسبت به فرایند کاره. حالا شما تا اینجای ویدیو با من همراه بودین و ممکنه برای شما سوال پیش بیاد که آیا من یک انسان امولی هستم که با تکنولوژی مشکل دارم؟ نه عزیزان، این خیلی برداشت دم دستی و سطحی از حرفای من. نقدی که دارم از این سریال برای شما تحلیل میکنم اتفاقا اصلا تکنولوژی ستیزی نیست. تکنولوژی ابزاره. مگه مغز خر خوردم که با ابزاری که زندگی انسان رو تسهیل میکنه مشکل داشته باشم؟ مشکل کنترله. مشکل اینه که اون ابزار دست کیه و چگونه این ابزار رو داره کنترل میکنه. این کنترله بده. تکنولوژی چیز بدی نیست. اتفاقا من قبلا توی چنلم یه ویدیو ساختم درباره آنارشیسم. توی کارت های بالای صفحه میذارم حتما براتون، توی دیسکریپشن هم لینکش رو میذارم. اتفاقا چقدر از خوبی های تکنولوژی و چقدر از دنیای رو به رشد کریپتو و تأثیری که میتونه روی جهان آینده داشته باشه کلی براتون صحبت کردم. پیشنهاد میکنم که اون ویدیو رو ببینید. ولی مرتبط با همین موضوع، اینکه تکنولوژی خوبه یا بده یا چقدر ترسناکه، میخوام یک کتاب بهتون معرفی کنم. کتاب انسان خداگونه، نوشته یووال نوح هراری. هراری توی این کتابش خیلی قشنگ به این موضوع پرداخته که آقا این تکنولوژی یا یک وسیله‌ای میشه برای آزادی انسان‌ها. خیلی از شغلای کثیف بد درد سرساز میتونیم بدیم ربات‌ها برای ما انجام بدن، میتونه لیبریشن و آزادی و رهایی برای ما به همراه بیاره، یا این هوش مصنوعی و تکنولوژی اینا بیفته دست یه حکومت توتالیتر برای بقا و دوام سیستم ازش استفاده بشه که خب اینجوری خیلی پدیده سم و بدی میشه. حتما اون کتابو بخونید. امسال که نمیرسم ولی شاید سال دیگه در این زمینه براتون ویدیو بسازم. ولی اگر به این موضوع علاقه‌مندین، اگر در مورد آزادی، رهایی و تعریف این مفاهیم علاقه‌مندین، من قبلا توی چنل یوتیوبم یه ویدیو ساختم اینکه آزادی چیست. این آزادی رو از دید هانا آرنت بررسی کردم. لینکش رو توی کارت های بالای ویدیو و توی دیسکریپشن براتون میذارم. اون ویدیو رو هم ببینین، بد نیست. مثلا همین چند وقت پیش بود که من یادم ایلان ماسک اومده بود و گفته بود که یه تراشه هایی داره ساخته میشه که اگر این تراشه ها رو توی مغز افرادی بذاریم که نابینا به دنیا اومدن یا مثلا کوررنگی دارن، به واسطه اون تراشه میتونن دید رنگی و کاملا بی‌عیب و نقصی داشته باشن. خب وقتی که همچین تکنولوژی هایی داشته باشیم چرا استفاده نکنیم؟ چرا از رشد تکنولوژی استفاده نکنیم؟ اما این خیلی مهمه که اون تکنولوژی صرفاً برای رهایی انسان، صرفاً برای بهتر شدن زندگی انسان، صرفاً برای انجام
کارهای دشوار، کارهای کثیف برای درمان بیماری و معلولیت ها ازش استفاده کنیم یا به عنوان وسیله استفاده کنیم برای کار بیشتر، برای کنترل بیشتر. این تکنولوژی میخوایم کجا استفاده کنیم این ابزار رو؟ خب پس من و افرادی که اینجور نقدها رو وارد میکنیم مرض نداریم که تکنولوژی ستیز باشیم، مشکل یه جای دیگه است. حالا میخوام با همین موضوع رو بررسی کنیم که چقدر سریالی که الان دارم در موردش صحبت میکنم مصادیقش رو داریم تو دنیای اطرافمون از سمت ابرکمپانی ها داریم میبینیم. اگر یکم دقت کنین میبینین افرادی مثل بزوس، ایلان ماسک، زاکربرگ و آدمای این مدلی یه جورایی مشابه و معادل خاندان ایگان هستن توی این سریال. نه جدی دارم میگم. ببین ایلان ماسک که میخواد مغز انسان رو به اینترنت وصل کنه، نورالینک همچین چیزی بود اسمش. زاکربرگ هم که کلا الگوریتما رو دستکاری میکنه که از طریق متا و اینجور چیزا بتونه عملا مهندسی اجتماعی انجام بده و افکار رو کنترل کنه. بزوس هم که داره همین حالا آزمایش میکنه چجوری روی کارگراش بیشترین کنترل رو توی محل کار داشته باشه. اینا همون خاندان ایگان توی دنیای واقعی ان دیگه، نیستن؟ هر سه موردی که اسم آوردم صلاح میدونن که چی برای بشریت بهتره. هر سه تاشون دارن از شعار رشد و پیشرفت تکنولوژی برای رفاه دنیا بهتره از این حرف و شعار دارن استفاده میکنن. هر سه تاشون هم روز به روز دارن هم به لحاظ ثروت و هم به لحاظ دسترسی و چسبیدن به نهاد قدرت روز به روز دارن قدرتمندتر میشن. خب اگر اینا زنگ خطر نیستن، رد فلگ نیستن، من دیگه واقعا نمیدونم زنگ خطر چیه. حالا میخوام شما برای من بگین که اگر همچین پیشنهادی به شما بشه، اگه بهتون بگن که یه میکروچیپ تو سرت میذارین تا راندمان کاریت بهتر بشه، این پیشنهاد رو قبول میکنی؟ از اینکه تا اینجای برنامه با من همراهی کردین و حوصله به خرج دادین خیلی از شما متشکرم. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. اگرم به این جور موضوع و محتواها علاقه‌مند هستین و دوست دارین که کتاب‌های مناسب و مرتبط با این موضوع بیشتر بهتون معرفی کنم، خبر خوب این که من ایشالله اگر مشکلی پیش نیاد از بعد از عید نوروز میخوام وقت بذارم و یک پلیلیست جدید به چنلم اضافه کنم. توی اون پلیلیست میخوام یه سری مبانی مربوط به اقتصاد سیاسی رو به زبون خیلی ساده و خودمونی بهتون یاد بدم. پس حتما چنل رو سابسکرایب داشته باشین. اگر هم کتاب خوبی در این زمینه خوندین خوشحال میشم که توی کامنت ها بهم معرفی کنین که توی اون پلیلیست و ویدیوهای آتی از اون کتاب ها هم بتونم استفاده کنم. یه موضوع مهم دیگه هم که باید مطرح کنم اینه که این برنامه ها همش 0 تا 100 کار با منه، خیلی دستنهام و اگر بتونم میخوام نیرو استخدام کنم که برام کار کنه، ولی خب چون این چنل درآمد نداره در حال حاضر من نمیتونم این کارا رو انجام بدم. اگر اسپانسر مالی برنامه های من بشین خب هم میتونم با تعداد دفعات و کیفیت خیلی بهتر و بیشتر براتون تولید محتوا کنم، هم میتونم ادیتور و طراح تامنیل استخدام کنم و توی این پروسه تولید محتوا خیلی کار من رو بهتر میکنه، سرعتم رو بیشتر میکنه و یه جورایی هم توی این وضع بد اقتصادی در واقع با حمایت از من دست چند نفر دیگر رو هم گرفتین. اگر مایل بودین که اسپانسر برنامه هم بشین فقط کافیه که توی دایرکت اینستاگرام با من تماس بگیرید. اگرم مایل هستین که ازم حمایت مالی بکنین، هر کس هر مبلغی که عشقش کشید دمتونم گرم پیشا پیش. فقط کافیه که به سایت هامی باش سر بزنید. سایت هامی باش رو لینکش رو میذارم توی دیسکریپشن. هم از داخل ایران و هم از خارج ایران شما میتونین از طریق هامی باش از من حمایت مالی کنین. از اینکه این برنامه رو تا انتها با من همراه بودید خیلی از شما ممنونم و امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر فیلم یا سریال دیگه ای هست که مایلین این سبکی براتون تحلیل و بررسی کنم و پیرامونش بهتون کتاب معرفی کنم، فقط کافیه که توی کامنت ها برای من بنویسین. اولین فرصت ممکنه وقت میذارم و میرم سر وقتش رو براتون ویدیو رو میسازم. ممنون که با من همراه بودید. روز خوبی داشته باشید.